من چه بدی بهت کرده بودم که منو گوشت قربونی کردی؟ خرخری کرد و مقداری خون از دهنش بیرون ریخت. با انزجار نگاش کردم. علت تموم بدبختیای من همین زن بود. حتی اینکه اسیر دست نعمت شده بودم با زیر سر همین زن بود. بریده گفت یه اون فریبم داد. در باغ سبز نشونم داد. گفت عقدت میکنم و از این عمارت میبرمت. گفت نمیذارم کلفتی این عمارتو بکنی. بیکس و تنها بودم. ننه و آقام فوت شده بودن و از راه کلفتی خرج خودمو در می آوردم. میدونستم نعمت به خان خیانت کرده و با گلنسا بوده. اما خیال میکردم میتونم باهاش زندگی کنم. با خودم گفتم عقدم میکنه ازش که صاحب بچه شدم اصلا بذار بره پی زندگی خودش. فقط یه بچه داشته باشم تا عصای دستم بشه. ولی اون نامرد به هم نارو زد. 2 سال گذشت و فهمیدم اسمی از عقد نمیاره. انگار خیالش راحت بود که همیشه اختری هست تا بهش سرویس بده. وقتی اعتراض کردم و بهش گفتم دیگه بدون عقد باهاش ادامه نمیدم، منو گرفت زیر بار کتک. تهدیدش کردم که میرم به زنش میگم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. اونقدر کتکم زد که تا پای مرگ رفتم. سرفه‌های پی در پی مانع ادامه دادنش شد. کمی خودش رو عقب کشید و به دیوار تکیه داد. جونی به تن نداشت. سرش از ضربه‌ای که من بهش زده بودم شکسته بود و خون همه جا رو گرفته بود. نفس می‌زدم و می‌خواستم هر چه زودتر کل حقیقت رو بفهمم. حتی ذره‌ای دلم به حال این زن نمی‌سوخت. با پشت دست خون روی صورتش رو پاک کرد و زمزمه کرد. رفتم به خان گفتم. بهش گفتم رفیقت چند ساله ازم سوء استفاده کرده. رد کبودی‌ها رو نشونش دادم. گفتم ببین چی به سرم آورده. گفتم تو خانه آبادی هستی. باید حقمو از کهنه رفیقت بگیری. گفتم باید مجبورش کنی عقدم کنه تا آبروم نره. اما خان چی بهم گفت؟ گفت خودت خواستی. گفت لابو در باغ سبز نشون دادی. گفت کرم از خودت بوده. بعدم تهدیدم کرد اگه حرفی از این ماجرا بزنم بلایی سرم بیاره که مرگو از خدا بخوام. با هم تبانی کرده بودن. نمیدونم اون نعمت از خدا بی خبر چی به خان گفته بود که سفت و سخت جلو میستاد و تهدیدم کرد. التماسش کردم. قسم خوردم. ولی باور نکرد. گفت دروغ میگی. چرا تو این 2 سال ساکت موندی و باهاش ادامه دادی؟ اونم بدون عقد. غیر از اینه که از خدات بوده خودتو به رفیق من بندازی و بینون و نوایی برسی. اول خواست از عمارت بیرونم کنه. التماسش کردم. به پاش افتادم تا بی سرپناه هم نکنه. مادرتم میونه گرفت و خان منو بخشید. ولی تهدیدم کرده بود که اگه حرفی بزنم و زندگی رفیقشو خراب کنم نابودم میکنه. من تا امروز زنده موندم تا ذلت این 2 نفر رو ببینم. من همون سال اولی که با نعمت بودم فهمیدم صادق خان چه بلایی سر این مرد آورده. میدونستم نعمت در پی انتقام از خانه. این برگ برنده من بود. وقتی فهمیدم نعمت کسی رو میخواد تا چشم و گوشش باشه و براش از این عمارت خبر ببره، باهاش راه اومدم تا بهم اعتماد کنه و بهش اطمینان دادم که دیگه مزاحم زندگیش نمیشم. اونم خیالش راحت بود که من کفتر جلد خودشم و محاله که از پشت بهش خنجر بزنم. با همون حال بدی که داشت به اینجای حرفش که رسید خندید و ادامه داد. فکر کردی روزی که خان بفهمه زریش دختر خودش نیست چی میشه؟ اگه بفهمه همون رفیقی که سنگش رو به سینه میزد و به خاطرش منو عذاب میداد همچین بلایی سر زندگیش آورده چی میشه؟ من زنده موندم تا ببینم روزی رو که نعمت حقیقت رو بفهمه. آخ که چقدر دیدنی قیافه نعمت. وقتی بفهمه به دختر خودش دست درازی کرده. وقتی بفهمه بچه‌ای که از اون تجاوز به وجود اومده بچه دخترشه. فکر میکردن چون زنم ضعیفم. حالا باید ببینن همین زن چه کارا که با زندگیشون نکرده. تنها صدایی که تو زیر زمین پیچیده بود صدای نفس زدنای وحشت‌زده سیف‌الله و ناله‌های اختر بود. من دیگه جونی به تن نداشتم و واسم عجیب بود که چطور هنوز زندم و نفس میکشم. باور حرفاش غیر ممکن بود. باور این که من دختر نعمت باشم. وای که از فکر کردم به این حقیقت داشتم دیوونه میشدم. نگاهمو از زمین گرفتم و به اختر دوختم. تو ذهنم دنبال راهی برای کشتن این زن بودم. باید با دستای خودم خلاصش میکردم. بلکه دلم آروم بگیره. یه دفعه انگار دچار جنون شدم. حمله ور شدم به سمت اختر و سیف‌الله هم انگار به حدی از شنیدن حقیقت شوکه شده بود که توان جلو اومدن نداشت. فریاد زدم و با مشت میکوبیدم تو چشمش. خیسی خونو که حس کردم نفس زنان عقب کشیدم. اختر جیغ میکشید و کمک میخواست.
دستش رو روی چشمش گذاشته بود و فریاد میزد و من حس میکردم با هر صدای فریاد و نالش جیگرم خنک میشه. منی که تاب و تحمل گریه کسی را نداشتم، الان از دیدن زجر کشیدن این زن چطور میتونستم اینقدر لذت ببرم؟ چه بلایی سر من آورده بودن که منو به این حال و روز انداخته بودن؟ صدای مشتایی که به در کوبیده میشد به گوشم میرسید، اما واسم مهم نبود که پشت اون در داره اسممو صدا میزنه. فقط دیدن حال نزار اختر واسم مهم بود. دیدن سر و صورت خونیش دلمو خنک میکرد. عین مار به خودش میپیچید و فریاد میزد. نمیدونم چقدر گذشت تا بالاخره سیف الله به خودش اومد و با قدمایی لرزون به سمت در زیر زمین رفت. درو باز کرد. کسی که پشت در بود انگار دست بردار نبود. مدام مشت به در میکوبید و میگفت درو باز کنید. کمی بعد حسین با قدمای بلند وارد زیر زمین شد. بی توجه به اختری که از در داشت جون میداد به سمت من اومد و تن لرزونم و محکم بغل گرفت. مهسا و خدمه خونه به سمت اختر رفتن. چنگی به بازوی حسین زدم و نالیدم. مرگم واسش زیاده. باید اونقدر زنده بمونه تا روزی 1000 بار آرزوی مرگ کنه. حسین زیر بازومو گرفت و بلندم کرد. بوسه میزد به سرم و التماسم میکرد که آروم باشم. اما لرزش بدنم دست خودم نبود. شنیدن حقیقت به حدی واسم سنگین بود که توان هضمش رو نداشتم. با یادآوری حرفای اختر حالم لحظه به لحظه بدتر میشد. تو بغل حسین بودم که یه دفعه حس کردم جریان عجیبی از بدنم رد شد. عضلات بدنم منقبض شد و بی اختیار عین چوب خشکی زمین خوردم و لرزش عجیبی کل بدنمو فرا گرفت. درد کل بدنمو گرفته بود. چهره نگران حسین که وحشت زده سیف الله رو صدا میزد آخرین چیزی بود که دیدم. و بعد انقباض بدنم یه دفعه از بین رفت. اما چشمام ناخودآگاه سیاهی رفت و بسته شد. دیگه چیزی نفهمیدم. چشم که باز کردم تو اتاق قدیمیم بودم و حسین با چشمای سرخ شده و حالی پریشون بالای سرم نشسته بود و دستمو سفت گرفته بود. تا دید چشممو باز کردم نفس راحتی کشید و با نگرانی گفت سکتم دادی زری. و خم شد و چند باری دست و صورتمو بوسید. و زیر لب زمزمه کرد خوبی زری جانم؟ درد نداری؟ درد داشتم. عضلات پام به شدت درد میکرد و سرم داشت از درد منفجر میشد. گلوم خوش شده بود. حسین سریع لیوان آبی به دستم داد. کمی آب خوردم و بعد به سختی لب باز کردم و گفتم کجاست حسین؟ کجا بردنش؟ حسین مجبورم کرد دراز بکشم. آروم زری، آروم باش. دیدی چه بلایی سرت اومد؟ الان چیزی که باعث اضطراب و نگرانیت بشه واسط سمه. با حرص گفتم به درک، اصلا بذار بمیرم. اختر کو؟ کجا بردینش؟ با چشمش چیکار کرده بودی زری؟ از درد نالش بند نمی اومد. نفس راحتی کشیدم. همین که میدونستم اختر حال روز خوبی نداره واسم کافی بود. انگار قلبم از سنگ شده بود. بعد از سکوتی کوتاه رو به حسین گفتم حسین، تو میدونی نعمت کجاست؟ با تعجب نگام کرد و گفت نمیخوای بگی تو اون زیر زمین لعنتی چه اتفاقی افتاده؟ به خدا من دارم دیوونه میشم زری. چرا حرف نمیزنی؟ تو چشماش خیره شدم و گفتم من باید نعمت رو ببینم. باید از درست و غلط بودن یه حقیقت با خبر شم. منو ببر پیشش. بعد هرچی خواستی برات تعریف میکنم. به خدا منو نبری از فکر و خیال دیوونه میشم. زری جانم، به خداوندی خدا قسم من نمیدونم نعمت کجاست. 1000 بار بهت گفتم دور این ماجرا رو خط بکش. همه چیز تموم شد و رفت. من میخوام یه زندگی دور از حاشیه و بحران داشته باشیم. با التماس گفتم حسین، پیداش کن. التماست میکنم. این آخرین باره که ازت چیزی میخوام. نعمتو پیدا کن برام. تا نبینمش رنگ آرامشو نمیبینم. حسین که معلوم بود حسابی مستحصل شده کلافه گفت خیلی خوب عزیزم، فعلا یکم استراحت کن، من سعیمو میکنم. حرفشو قطع کردم و گفتم نه، من نمیخوام استراحت کنم، نمیخوام تو سعی کنی. من باید ببینمش. پیداش نکنی دیگه نه لب به غذا میزنم نه لب به آب میزنم. اونقدر گشنه و تشنه میمونم تا تلف شم. خواهش میکنم. حسین کمی فکر کرد و گفت بذار برم ببینم سیف الله چیزی میدونه. فقط خوب گوش کن زری. اجازه نداری بدون من حتی قدم از قدم برداری. هر جا میری خودم باید باشم. چشمی گفتم و منتظر موندم. رفت بیرون و چند دقیقه بعد برگشت داخل و گفت سیف الله میگه خان قدغن کرده آدرسو به کسی بده. سریع از جام بلند شدم. تمام بدنم درد میکرد و عضلات پام گرفته بود. بی توجه به مخالفت حسین که میگفت باید استراحت کنم وارد حیاط شدم. سیف الله رو صدا زدم. با حالی پریشون به سمتم اومد.
حتی سرشو بالا نگرفت که نگام کنه. گفتم میدونی نعمت کجاست؟ مگه نه؟ همونطور که سرش زیر بود گفت خانم جان اجازه ندارم بگم. خان. حرفشو قطع کردم و فریاد زدم اگه منو همیره رو نبری اونجا به خداوندی خدا قسم وسط حیات همین عمارت خودم آتیش میزنم. سیف الله حال و روزمو دیدی، میدونی که این کارو میکنم. با درموندگی گفت تو رو خدا خانم جان نخواید آخر عمری منو گرفتار کنید. خان بفهمه دمار از روزگار من در میاره، پرتم میکنه بیرون. پا به زمین کوبیدم و برای اینکه سیف الله بفهمه تهدیدم جدیه گفتم پس وقتی زدم یه بلای سر خودم آوردم خودت جواب خانو بده. و خواستم برگردم تو اتاقم که سیف الله کلافه گفت خودم میبرمتون خانم جان، فقط اجازه نمیدم باهاش تنها باشید. من و حسین آقا باید باشیم. نفس عمیقی کشیدم و قبول کردم. اصلا من قصد تنها رفتن پیش وجور آدم پس فطرتی رو نداشتم. نیم ساعت بعد سوار گاری داشتیم به سمت جایی میرفتیم که نعمت زندانی بود. حالم بد بود. اشکم لحظه‌ای بعد نمی اومد و درونم آتیشی به پا بود که داشت کل وجودمو میسوزون. حسین دستمو گرفته بود و همونطور که نوازشم میکرد با نگاه مهربون و نگرانش چش سوخته بود بهم. از ده بیرون رفتیم. بابا خان. آخ که دیگه حتی تو خیالمم نمیتونستم بابا خان صداش بزنم. بابا خان تو زمینای اطراف ده یه انبار بزرگ داشت که مخصوص نگهداری گندم بود. وقتی سیف الله به اون سمت رفت حد زدم نعمت اونجا باشه. حسین نگران زمزمه کرد زری جانم رنگ به صورت نداری، کاش صبر میکردی یکم بهتر میشدی بعد میومدیم. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. اگه حسینو از دست میدادم چطور میخواستم زنده بمونم؟ زندگی بدون اون حتی یه لحظه هم برام غیر قابل تصور بود. با صدای خفه‌ای گفتم حسین جان هر اتفاقی بیفته بازم کنارمی، مگه نه؟ آهی کشید و اشک چشممو پاک کرد و با اطمینان گفت هر اتفاقی بیفته من تا تهش هستم زری جانم. من رفیق نیمه راه نیستم. دلم به حرفای حسین گرم شد. اما ته دلم میگفتم اگه حقیقتی که اختر میگفت فاش بشه نکنه دیگه نه جایی توی زندگی حسین داشته باشم نه جایی توی اون ده. انگار یه سال طول کشید تا رسیدیم جلوی در سوله. هنوز گاری کامل از حرکت نایستاده بود که دستمو از دست حسین بیرون کشیدم و پایین پریدم. حسین سراسیمه دنبالم دوید و با حالت هشدار گفت زری وایسا، مگه قول و قرارمون رو یادت رفته؟ قرار شد بدون من قدم از قدم بر نداری. فکر می‌کردم نعمت تو همون سول است، اما وقتی خوب نگاه کردم دیدم یه ساختمون کوچیک پشت سوله ساختن. سیف الله که به اون سمت رفت فهمیدم نعمت همونجاست. پشت سر سیف الله به سمت خونه رفتم. از شدت اضطراب تمام تنم عرق کرده بود. هزار جور نظر و نیاز کرده بودم که حرفای اختر دروغ باشه. ناز کرده بودم کل طلاهامو بدم به نیازمندا. اگه نعمت بگه حرفای اختر چرندی بیش نبوده. سیف الله چندین مشت به در چوبی خونه زد. کمی بعد مرد قد بلندی در رو باز کرد. با دیدن سیف الله اخ می‌کرد و گفت اینجا اومدی چی کار؟ سیف الله کلافه عقب رفت و گفت دختر خان اومده، با نعمت حرف داره. مرد جوون دستشو جلوی در گذاشت و گفت من طبق دستور خان اجازه ندارم کسی رو راه بدم تو. با خشم گفتم برو کنار، من این همه راه نیومدم که تو بخوای مانعم بشی. خان خودش در جریانه، یالا برو کنار. مرد کلافه زیر لب گفت امکان نداره خان در جریان باشه. اگه بود یه جوری برا من پیغام میفرستاد. اما وقتی دید حسابی عصبانی و کلافم عقب کشید. به سرعت وارد حیاط کوچیک خونه شدم. یه زنم تو حیاط بود و داشت لباس میشست. بعدها فهمیدم بابا خان زن و مرد جوونی رو آورده بود اونجا تا هم تو اون خونه زندگی کنن، هم مراقب نعمت و فضلی باشن که فرار نکنن. مرد که اتاق نعمت رو نشونم داد معطل نکردم و به سمتش رفتم. در قل و زنجیر بود. در رو که باز کرد با دیدن مردی که روبرون روی زمین نشسته بود و سرش رو روی پاهاش گذاشته بود حیرت زده شدم. مرد لاغرندام و رنگ و رو پریده‌ای که روبرون بود هیچ شباهتی به اون نعمتی که میشناختم نداشت. زخمای قدیمی روی صورتش جلوه بدی به صورتش داده بود. منو که دید با حیرت از جا بلند شد. با اینکه برام خیلی سخت بود اما خوب نگاش کردم. من هیچ شباهتی به این مرد نداشتم. محال بود من دختر این مرد باشم. قدمی جلو برداشتم. حسین پشت سرم وارد اتاق شد و دست سرشونم انداخت و با نفرت نگاهی به نعمت انداخت. به مرد درمونده و بدبختی که در نهایت کینه ورزیش فقط خودشو نابود کرده بود. خوب که دقت کردم متوجه کج بودن یکی از پاهاش شدم. سکوت سنگین بینمون رو خود نعمت شکست و با صدای گرفته‌ای گفت اومدید اینجا چیکار؟
قبل از اومدنم 1000 تا حرف داشتم برا زدن، 1000 تا سوال نپرسیده، اما حالا که دیده بودمش انگار زبونم قفل شده بود. همه چیزو فراموش کرده بودم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم اختر، شریکا هم دستتو گیر انداختیم. پوزخندی زد و گفت قطعا برای گفتن این خبر این همه راه نیومد اینجا دختر خان. وقتی گفت دختر خان انگار کل وجودم آتیش گرفت. 2 قدم بلند به سمتش برداشتم و تا حسین بخواد مانعم بشه 2 دستی کوبیدم تحت سینش که باعث شد کمی تعادلشو از دست بده و به دیوار بخوره. از لای دندونای کلید شدم غریدم. گیر افتادن اختر واسط مهم نیست. میدونی که اختر رازای زیادی ازت میدونه. اونقدری هم بهت وفادار نیست که جلوی زبونش رو بگیره و سکوت کنه. کمی دستپاچه شد. مشخص بود ترسیده. نگاهش رو ازم دزدید و گفت واسه مهم نیست اون زنی که واسه نجات خودش چه دروغایی سر هم میکنه. چشم بستم و نفس عمیقی کشیدم و زمزمه کردم اونقدر ازت بیزارم که اگه توانشو داشتم شک نکن زندت نمیذاشتم. تو نامردترین آدمی هستی که تو عمرم دیدم. نامردی که از یکی دیگه ضربه خوردی اما تلافیشو سر من در آوردی. تو لایق بدترین عذابی. تا امروز که من ذره‌ای مردونگی تو وجودت ندیدم. لااقل مرد باشو، الان حقیقتو بهم بگو. با کنجکاوی نگام کرد. حاضر بودم بمیرم اما نخوام در مورد همچین موضوعی با مردی که بهم دست درازی کرده بود حرف بزنم. به هر سختی بود به لرزش صدام غلبه کردم و گفتم تو به مادر من، تو به گلنسا. نمیتونستم ادامه‌شو بگم. نمیتونستم باقی حرفمو بزنم و اینطور ادامه دادم. توی یه شب بارونی وقتی خان و حوریه نبودن برای ضربه زدن با خان رفتی و سنشو بی سیرت کردی. آره. حسین با بهت جلو اومد و گفت چی میگی زری؟ دستمو به نشونه سکوت بالا بردم و نالیدم. خواهش میکنم حسین، من باید جواب این مردو بشنوم. دلم نمیخواست حسین چیزی از حقیقت زندگیم بفهمه، اما چاره‌ای هم نداشتم. میدونستم محال منو با نعمت تو اون اتاق تنها بذاره. از طرفی خودمم میترسیدم با این مرد کثیف و منحوس تنها بمونم. نعمت نگاهش رو زمین دوخت و سکوت کرد. با التماس گفتم ازت خواهش میکنم حقیقتو بهم بگو. تو همچین کاری کردی؟ منو منی کرد و گفت اینجوری که اختر گفته نبوده. من قبل از اینکه پدرت گلنسا رو ببینه اونو سمت ایل دیده بودم. قبل از اینکه خان بفهمه دختری به اسم گلنسا وجود داره من دوستش داشتم. اما تو یکی از گشت و گذاران با خان اون گلنسا رو دید و تا من به خودم بجنبم عقدش کرد. کلافه گفتم داستان عشق و عاشقی تو واسه من هیچ اهمیتی نداره. جواب سوال منو بده مرتی که تو به مادر من. با درموندگی گفت دوستش داشتم. 1000 بار زیر گوشش گفته بودم از خان جدا بشه و با من باشه. بهش قول داده بودم زندگی خوبی بدون از زن اولم براش بسازم. بهش گفته بودم از اون روستا میبرمش که هیچ وقت دست خان بهش نرسه و نفهمه کجا رفته. اما اون لعنتی به خان وفادار بود. خیلی هم وفادار بود. نمیخواستم باعث عذابش بشم. ولی یه شب دیگه نتونستم خودمو کنترل کنم. وقتی فهمیدم خان و زنش از عمارت رفتن از در پشتی عمارت وارد خونه شدم. رفته بودم تا فقط گلنسا رو ببینم. نمیخواستم بهش آسیب برسونم. وقتی یواشکی در اتاقشو باز کردم و دیدمش نتونستم جلوی خودمو بگیرم. همون لحظه‌ای که چشماشو باز کرد و وحشت زده تلاش کرد دستمو پس بزنه و کمک بخواد پشیمون شدم. اما انگار شیطون تو جلدم فرو رفته بود. زانوم سست شد. نعمت حرف میزد. اما من دیگه گوشم چیزی نمیشنید. زانوم سست شده بود. حسین انگار متوجه حال خرابم شد که سری دست زیر بازوم زد و مجبورم کرد بشینم. با حالی خراب گفتم چطور تونستی با من این کارو بکنی؟ تو اگه واقعا عاشق مادرم بودی چطور تونستی با دختر اون زن این کارو کنی؟ چطور میتونی این کلمه رو اونقدر به لجن بکشی؟ لیوان مسی کنار دستم بود و اونو برداشتم و با خشم به سمت نعمت پرتاب کردم و فریاد کشیدم حرومزاده، چقدر کینه به دل داشتی که هممونو نابود کردی. به صغیر و کبیر به هیچ کس رحم نکردی. تو دیگه چه حیوانی هستی؟ حسین محکم بغلم کرد. بلند بلند گریه میکردم و تمام بدنم میلرزید. آخ که چقدر گله داشتم از خدایی که داشت ذره ذره نابودم میکرد. حقیق کنان رو به نعمتی که سرش رو پایین انداخته بود گفتم گلنسا بعد از اون اتفاق چند وقت بعدش من به دنیا اومدم. نعمت با حیرت سرش رو بالا گرفت. شاید هرگز به این ماجرا فکر نکرده بود. حسین با تعجب گفت منظورت چیه زری؟ رو به نعمت گفتم
تو باید یادت باشه که این کارو کردی، مگه نه؟ بگو چه ماهی بود؟ چه سالی بود؟ چند وقت بعدش من به دنیا اومدم؟ بعد از سکوتی کوتاه که برای من به اندازه عمری گذشت، نعمت به سختی لب باز کرد و گفت: اواخر پاییز سال 19 بود. بعدش زمستون سختی داشتیم. گلنسا حالش بد بود. راضیه میگفت زن بیچاره آروم و قرار نداره و یه جا بند نمیشه. همه فکر میکردن حال بد گلنسا علتش دعاهای حوری است. فقط من میدونستم حقیقت چیه. عید سال بعدش بود که از طریق راضیه متوجه شدم گلنسا زن خان آبستنه و بعد از اون من دست کشیدم ازش. نمیخواستم بیشتر از این عذابش بدم، مخصوصاً که حوریه شک کرده بود و مدام چشمش دنبال من و حرکاتم بود. خودم رو از حصار حسین رها کردم و به سختی جلو کشیدم. روبروش نشستم و گفتم: من درست 9 ماه بعد از اون شب کذایی به دنیا اومدم. اواخر تابستون سال 20. حساب کن نعمت، تو که حساب کتابت خوبه. تموم این سالا تک تک کینه ها رو جمع کردی و حسابش رو از همه پس گرفتی. الانم بشین حساب کن ببین حرف من درسته یا نه. مادرم از خان باردار نمیشد. بعد از تولد من بارها تلاش کرد صاحب بچه‌ای از خان بشه، اما بچه‌هاش یا سقط میشدن یا مرده به دنیا می اومدن. همه میگفتن حوریه برای مادر من دعا گرفته تا دیگه نتونه از خان صاحب بچه بشه. قبل از منم 1 سال تمام آبستن نشده بود. حسین با صدای خفه‌ای گفت: پاشو زری، پاشو بریم. اصلا خودت میفهمی چی داری میگی؟ خیره شدم به چشمای سرخ شده نعمت. خوب فهمیده بود منظورمو. با صدای ضعیفی گفت: امکان نداره، محاله. با بغض گفتم: ولی مادرم فکر دیگه ای میکرد. فکری که عین خوره کل وجودشو خورد. فکری که شد درد و مرض و افتاد به جونشو ذره ذره آبش کرد. خدا لعنتت کنه. خدا به زمین گرم بزنتت. اگه خدایی باشه تو باید سالها زنده بمونی و سج بکشی. به سختی از جا بلند شدم. عجب صبری داشتم که هنوز دق نکرده بودم از فهمیدن حقیقت تلخ زندگیم. با خودم گفتم تموم شد زری. با فاش شدن این راز همه چیز تموم میشه. زندگیت ویرون میشه. برای آخرین بار رومو سمتش کردم و توفی جلوی پاش انداختم. نعمت اونقدر بهت زده بود که حتی پلکم نمیزد. شایدم تو ذهنش داشت اتفاقات گذشته رو کنار هم میچید تا پی به درست و غلط بودن حرف اختر ببره. حسین نزدیکم شد. زیر بازومو گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد: بیا بریم زری جانم. از اولم نباید می اومدیم. قدمی به عقب برداشتم. اما نه، نمیتونستم برم. نعمت باید همه چیزو میفهمید. باید عین من زجر میکشید و دنیاش جهنم میشد. با صدای خفه‌ای گفتم: اگر حرفای اختر درست باشه، تو به دختر خودت. به اینجای حرفم که رسیدم حالم بد شد از بازگو کردن حقیقت. انگار دوباره کل عضلات بدنم داشت منقبض میشد. با آخرین توانم گفتم: به دختر خودت. یعنی اون بچه نمیتونستم درست حرف بزنم. منقطع و بریده چیزایی میگفتم که خودم هم درست نمیدونستم چیه. نعمت با شنیدن اسم بچه یه دفعه سرش رو بالا گرفت. جوری که به جرئت میتونستم بگم صدای شکسته شدن قلنج گردنش رو شنیدم. با چنان بهت و وحشتی نگاه میکرد که مشخص بود چیزی از اون بچه نمیدونسته. مقاومت کردم بیفایده بود. دوباره تمام تنم منقبض شد. فکم قفل شد. بدنم عین چوب خشک شده بود و همه چیز جلوم رنگ باخت. قبل از بستن چشمام چهره وحشت زده حسین رو دیدم که تلاش میکرد مانع لرزیدن و وحشتناک بدنم بشه و بعد درون سیاهی مطلقی گم شدم. با ضعف عجیبی چشم باز کردم. تمام تنم کوفته بود و درد بدی تو کتف راستم پیچیده بود. سر چرخوندم و حسین رو کنارم دیدم. به دیوار تکیه داده بود و چشم بسته بود. تو یه جای غریبه بودم و اصلا یادم نبود چی به سرم اومده. با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد حسین رو صدا زدم. با شنیدن صدام سری چشم باز کرد و خیز برداشت به سمتم. چشم بازم و که دید دستش رو به آسمون کرد و انگار زیر لب خدا رو شکر می کرد. بعدم نفس راحتی کشید و گفت: به خدا کشتی منو. امروز دومین بار همچین حالی میشی. به فکر من بیچاره نیستی؟ اگه تو یه بلایی سرت بیاد من چه خاکی باید تو سرم بریزم؟ اینو که گفت تازه یادم اومد چی به سرم اومده. با حالی خراب چشم بستم و گفتم: حسین، کاش همه چی یادم میرفت. دستای سردم و تو دستای گرم و مردونش گرفت و شروع کرد به نوازش کردنم و گفت: سری جانم، تو واقعا حرفای اون زنیکه رو باور کردی؟ از تو بعیده. اون زن تو تموم این سالا به شما خیانت کرده. چطور حرفش رو باور کردی و
اومدی نعمت و سوال جواب کردی. بدون اینکه چشمامو باز کنم زمزمه کردم. حرفاش درست بود. شک ندارم حسین. وگرنه دلیلی نداشت همچین تهمت بزرگی بزنه. دیدی که نعمت هم منکر نشد. راستی بعد از شنیدن حرفام چی کار کرد؟ چی شد؟ حسین غمگین نگام کرد و گفت نمیدونم. حالت که بد شد دنیا رو سر من خراب شد. سیف الله رو صدا زدم و لرزش بدنت که متوقف شد آوردم تو اتاق دیگه خونه. دیگه سراغش نرفتم. واسه من مهم نیست چی به سرش میاد. تو هم دیگه حق نداری ببینیش. زیر لب چشمی گفتم و سکوت کردم. انتظار داشتم حسین مثل همیشه که تو شرایط سخت دلداریم میداد حالا هم دلداریم بده. اما اونم ساکت بود. سکوتش که طولانی شد دلو به دریا زدم و بدون اینکه نگاش کنم گفتم من بهت حق میدم حسین که بخوای این زندگی همینجا تموم بشه. هرگز ازت دلخور نمیشم چون هر کسی جای تو بود. اما جملم هنوز تموم نشده بود. حسین با خشم گفت بس زری، دهنتو ببند. بفهم چی میگی. مگه زندگی بچه بازیه که تا تعقیب توقی خورجا بزنی؟ بغض تو گلوم نشست و به سختی گفتم هنوز نفهمیدی پخش شدن این حقیقت تو آبادی یعنی چی؟ مگه ندیدی این مردم چطور یک کلاغ چل کلاغ میکنن و آبرو تو میبرن؟ مگه ندیدی نقل دهن مردم این ده شدن چقدر سخته؟ این که با انگشت نشونت بدن، مسخرت کنن، بهت بخندن. من بهت حق میدم جا بزنی. حق میدم خسته بشی. حرفم با بوسه‌ای که حسین به لبم زد نصفه موند. بعد از چندین و چند بوسه که به لبم نشوند ازم جدا شد و گفت بس کن زری، دیگه هیچی نمیخوام بشنوم. اول اینکه هیچی هنوز مشخص نیست و هرچی شنیدی از زبون یه زن خائن و پس فطرت بوده. دوم اینکه اگرم بر فرض همچین چیزی درست باشه مگه تو مقصر اتفاقات گذشته بودی؟ غلط میکنه کسی بخواد پشت سر زن من حرفی بزنه. گل میگیرم دهن هر یاوه‌گویی رو که بخواد مزخرف بافه. بعدم لازم باشه زبون اختر رو میبرم و میذارم کف دستش تا هیچ کسی خزعبلاتش رو نشنوه. تو هم به جای گریه‌زاری و ماتم گرفتن و زدن این حرفای چرت و پرت به من پاشو سر و وضعتو درست کن. پاشو تا با هم برگردیم ده. عصبانی بود. صداش میلرزید. رگ پیشونیش زده بود بیرون. اما وسط اون همه تلخی و هزار حرف و حدیث ناجور دلم به بودنش گرم بود. از حرفاش قند تو دلم آب میشد. به سختی از جا بلند شدم. تمام تنم درد میکرد. یه لحظه زانوم خم شد که حسین سری خودشو جلو کشید و بغلم کرد و با ناراحتی گفت ببین چی به سر خودت آوردی. گریم گرفت. چسبیدم بهش و با گریه گفتم حسین من جز تو هیچ کسی رو ندارم. به خدا اگه تو نباشی من هیچی ازم نمیمونه. چقدر خوبه که کنارمی. اما قول بده هیچ وقت تنهام نذاری. دستاشو بیشتر حسارم کرد و زیر گوشم گفت من غلط کنم تنهات بذارم. روزی که بخوام تنهات بذارم روزیه که دیگه تو این دنیا نفس نمیکشم. چرا خودتو عذاب میدی زری؟ وقتی میدونی من جونم واسط میدم. کم تو این سالا حرف پشتت بوده. کی پشتتو خالی کردم که حالا بار دومم باشه. چرا هنوز بهم اعتماد نداری؟ بعدش دوباره بوسه ی ریزی به لبم زد و با اطمینان گفت تو زن منی، عشق منی. شاید اون روزی که هنوز زنم نشده بودی یه غلطی کردم و پشتت نبودم. ولی از روزی که محرمم شدی قضیه فرق کرده. تا قیام قیامت من پشتتم. رفیق نیمه راه نیستم که تو این مسیر سخت تنهات بذارم. نفس عمیقی کشیدم و بیشتر خودم رو در آغوشش رها کردم. میدونستم اگه حسین کنارم باشه تحمل این شرایط قطعاً برام راحت‌تر میشه. با کمکش از اتاق خونه‌ای که نعمت توش زندانی بود بیرون زدیم. سوار گاری که شدیم حسین رو به سیف الله گفت برو سمت جاده اصلی، همون قسمتی که مینیبوس رد میشه میره شهر. باید زری رو ببرم شهر. با تعجب گفتم واسه چی؟ حسین که تو کمتر از یه روز دوبار درگیر همچین رشته‌ای شدی. خودت بیهوش بودی، ندیدی حال روز تو. کل بدنت قفل شده بود. زمین خورده بودی و عین بید میلرزیدی. باید طبیب ببینتت. قرقر کنن گفتم من خستم. برگردیم ده، تو یه فرصت مناسب میریم. الانم هوا داره کم کم تاریک میشه. طبیب از کجا پیدا میشه؟ حسین که دید بیراه نمیگم گفت خیلی خوب، برمیگردیم ده، ولی باید تو اولین فرصت بریم شهر. چشمی گفتم و با غصه خیره شدم به آسمون. داشتم به این فکر میکردم که چرا بازی سرنوشت واسه من تمومی نداره. چرا تا میام رنگ خوشی ببینم یه بلای تازه سرم میاد. وقتی رسیدیم ده تازه یادم اومد بابا خان سکته کرده بود و برده بودن شهر. با اصرار از حسین خواستم یه سر بریم امارت.
شاید حوریه یا پسرا برگشته باشن. وارد حیاط عمارت که شدم چشمم به محمود افتاد. لب حوض نشسته بود و داشت دست و صورتش رو میشست. مهسا هم بالا سرش ایستاده بود و یه ریز داشت حرف میزد. چشمشون که به من افتاد مهسا سکوت کرد و محمود با اخم هم نگاه کرد. ترسیده سراغ باباخانو گرفتم. محمود منطقی تر و آروم تر از احمد بود. اول تشری به سیف الله زد و گفت معلوم هست کجایی تو؟ امارتو به امون کی ول کردی رفتی؟ نمیدونی ریگ کوچه هم دشمن زن و زندگی ما هستن؟ سیف الله سرش رو پایین انداخت و آهسته معذرت خواهی کرد. دوباره سراغ خان بابا رو گرفتم. محمود نگاشو ازم گرفت و همونطور که دستشو خوش میکرد گفت بد نیست. گفتم باید تحت نظر باشه. فعلا احمد و میرزا پیشش موندن. فردا هم من میرم. زری تو چه بلایی سر این زنی که آوردی؟ مجتبی میگفت طبیب ده گفته باید ببرید شهر چون چشمش آسیب جدی دیده. با صدای خفه‌ای گفتم بردن شهر؟ نه، برش گردونده تو زیر زمین. اونقدر ناله کرده که از حال رفته. واسه چی همچین بلایی سرش آوردی؟ ممکنه کور شده باشه. با نفرت گفتم به درک، حتی اگه بمیره هم واسه مهم نیست. من میخوام باهاش حرف بزنم. لازم نکرده. باز میری میزنی یه بلایی سرش میاری، منم بدون اطلاع بابا خان نمیدونم باهاش چیکار کنم. با سماجت گفتم کاریش ندارم، فقط یه جمله بهش بگم و برم. تازه حسینم با هم میاد، تنها نیستم. محمود بعد از مکث کوتاهی سری تکون داد و اشاره کرد برم. سری به سمت زیر زمین رفتم و حسینم پشت سرم وارد شد. اختر روی تشک دراز به دراز افتاده بود و چشم بسته بود و هر از گاهی ناله میکرد. چشمشو با یه پارچه بسته بودن و کبودی های صورتش بعد از تمیز شدن صورتش تو چشم میزد. لگدی به ساق پاش زدم و صداش کردم. ناله‌ای کرد و چشم سالمشو باز کرد. هرچند همون چشم سالمشم به شدت قرمز شده بود. منو که دید با هرس گفت تلافی کاری که کردی رو سرت در میارم. کنارش نشستم و گفتم میدونم تو ثابت کردی خیلی خوب از دیگرون انتقام میگیری، اما اینو خوب گوش بده اختر. به خداوندی خدا قسم اگر از مزخرفاتی که گفتی چیزی به گوش مردم این ده برسه، میرم میگم میرزا بلایی سرت بیاره که مرگ تو از خدا بخوای. کاری میکنم خواهر و برادرات یه روز خوش تو زندگی نبینن. من رفتم با نعمت حرف زدم. میگه تموم حرفای تو دروغه. خودت هم میدونی کسی حرف معلوم الحال این تو رو باور نمیکنه. بابا خانم بفهمه همچین شایعی رو تو پخش کردی، اون وقت معلوم نیست تلافیشو چطور سرت در میاره. خفه خون میگیری. حالت که بهتر شد گورتو گم میکنی میری. نیشخنده کریهی زد و گفت معلومه که نعمت دروغ میگه. چرا باید از غلطی که کرده پرده برداره؟ منم حرفی نزنم. هستن آدمایی که وقتی بفهمن بلایی سر من اومده این خبر رو تو ده پخش کنن. خواستم بهش حمله ور بشم که حسین بازومو گرفت و گفت ولش کن این زنی که یه عوضی رو زری. حرف مفت میزنه. سگ به این محل میده که بخواد به خاطر سالم نبودنش همچین مزخرفی رو پخش کنه. پخشم بکنه گور پدرش. کیه که باور کنه؟ بعدم منو مجبور کرد از زیر زمین بیرون بریم. وارد حیاط که شدم چشمم به حوریه افتاد. داشت به سمت من میومد. تا نزدیکم شد بی مقدمه گفت واسه چی این بلا رو سر چشم این زنی که آوردی؟ با نفرت گفتم دلیلشو شما نمیدونی؟ نمیدونی کل بدبختیای من زیر سر همین ماره؟ جونشم میگرفتم کم بود. حوریه با تردید گفت مهسا میگفت حالت خیلی بد شده. چی بهت گفت مگه؟ چی به تو و بابا خانت گفته که اون سکته کرده و تو از حال رفتی؟ نگام ازش گرفتم و گفتم هیچی، همون مزخرفات همیشگی. من میخوام برم خونم. خبری از بابا خان شد منو بی خبر نذارید. خودم هم سر میزنم. اینو گفتم و سری از اونجا بیرون زدیم. وارد خونه خودمون که شدیم حس کردم از صبح که از خونه بیرون زدم 1 سال گذشته. روز سخت و عجیبی رو پشت سر گذاشته بودم. حسین ناهاری که فرصت نشده بود بخوریم و گرم کرد و آورد سر سفره. دست و دلم به هیچ کاری نمیرفت. حتی دوست نداشتم چیزی بخورم. حسین گوشت کوبیده رو گذاشت جلو. وقتی حال نصارم و دید لقمه آماده کرد و به سمتم گرفت و با غصه گفت زری جانم، با غصه خوردن و غذا نخوردن تو مگه چیزی درست میشه؟ چرا اینقدر خودتو عذاب میدی خانومم؟ بی اختیار گفتم از همه خجالت میکشم. اگه این ماجرا حقیقت داشته باشه و برملا بشه من از خجالت دق میکنم. سری به نشونه افسوس تکون داد. غذا رو ول کرد و نزدیکم شد. دست رو شونم انداخت و با محبت گفت این وسط تقصیر تو چیه زری جانم؟ اصلا فرض کنیم مزخرفات اختر حقیقت داشته باشه. بیگناه ترین آدم این ماجرا تویی.
تو نه توی ماجرای نعمت و پدر بزرگت نقشی داشتی، نه تو جریان اختر و نعمت، نه حتی تو اتفاقاتی که بین بابا خانت و اختر افتاده. با صدای خفه‌ای گفتم اما مردم مثل تو فکر نمی کنن حسین. اگه این راست برملا بشه، فکر کردی من میتونم بین این مردم سرمو بالا بگیرم؟ با عصبانیت گفت گوره بابای مردم زری، چه اهمیتی داره این مردمی که منتظر سوژن تا بشه نقل محافلشون چه فکری میکنن؟ اصلا اگه اتفاقی افتاد و سختت شد، از این ده میریم جایی که کسی حتی اسممونو هم ندونه. خوبه؟ اینجوری دیگه قصه نمیخوری؟ دوباره با آغوش امنش پناه بردم. تا وقتی این مرد کنارم بود قصه خوردن چه معنایی داشت؟ هرچند داشتم دق میکردم از مرور حرفایی که شنیده بودم، اما در کنارش خدا رو شکر میکردم که حسین کنارمه، که اگه نبود قطعا دووم نمی آوردم. این مرد معجزه زندگی من بود. حسین سفره رو کنار کشید و بالش کمری رو انداخت زیر سرم و مجبورم کرد دراز بکشم. بعدم اونقدر نوازشم کرد و بوسه به دست و صورتم زد که یواش یواش خوابم برد. با صدای بسته شدن در نشیمن چشم باز کردم. وسط نشیمن خوابم برده بود و به جای بالش کمری که شب گذشته حسین زیر سرم گذاشته بود، بالش خودم زیر سرم بود. کش و قوسی به بدنم دادم و نگاهی به ساعت انداختم. ساعت از 7 صبح گذشته بود و خبری از سفره شام شب گذشته نبود. تازه یادم اومده بود که یه روز تمام لب به چیزی نزدم. به شدت گرسنه بودم و ضعف کرده بودم، جوری که دستام میلرزید. نیمخیز شدم و از پنجره بیرون رو نگاه کردم. حسین جلوی در داشت با کسی صحبت میکرد، اما جوری ایستاده بود که معلوم نبود کی پشت دره. از جا بلند شدم تا برم مطبخ یه تیکه نون بخورم، اما نزدیک مطبخ که شدم صدای محمود به گوشم رسید و باعث شد سر جام وایسم. گوشم رو تیز کردم. من باید بفهمم تو اون خونه لعنتی چه اتفاقی افتاده که ته شده این. میگی زری بیاد یا داد بزنم صداش کنم؟ حسین با خشم و صدایی که تلاش میکرد بالا نره قرید بزن به چاک محمود. 1000 بار گفتم نمیخوام زری رو تو این ماجرا دخالت بدی. آره ما رفتیم تو اون خونه، اما کاری به اون مردک نداشتیم. لابد از عذاب وجدان خطایی که کرده دست به همچین کاری زده. زری روز سختی رو پشت سر گذاشته. نمیخوام دوباره اذیت بشه. به خدا گناه داره. محمود با طعنه گفت چی آقا حبیب؟ نکنه میخوای بگی نگران زری؟ تویی که به زور سر سفره عقد با خواهر من نشستی، حالا چطور نگران حال و روزشی؟ حسین با حرص گفت من هرچی باشم لااقل از برادراش بهتر بودم که پشتشو خالی کردن و هر تهمتی که بهش زدن و باور کردن. من تا ابد کنارشم. حالا اگه این وسط اگه به مزاق کسی خوش نیومده، به درک، واسه من اصلا مهم نیست. بی اختیار جلو رفتم و گفتم چیزی شده حسین؟ حسین با تعجب به سمتم برگشت. انتظار دیدنمو نداشت. کمی دستپاچه شد. محمود سرکی کشید و گفت زری شوهرت نمیذاره بیام تو. اخمی کردم و گفتم چیزی شده؟ بابا خان حالش بده؟ محمود کلافه گفت بابا خان خوبه. میرزا برگشته ده میگه به هوش اومده و حالش بهتره. زری شما دیروز رفتید پیش نعمت، واسه چی رفتید؟ چی بهش گفتید؟ حسین با قیس گفت ول نمی‌کنی تو؟ از کی تا حالا جون اون مردک واسه‌تون مهم شده؟ محمود بی توجه به حسین ادامه داد بعد رفتن شما نعمت خودکشی کرده. رفتم براش غذا ببرن، دیدن اونجا غرق خونه. حس کردم جون از تنم رفت. نه بابت مرگ نعمت، بابت خودکشی کردنش. این یعنی حرفای اختر درست بود و نعمت از عذاب وجدان خودشو خلاص کرده بود. بازم حسین بود که متوجه حال بدم شد و سری به سمتم اومد و با خشم به محمود گفت خوب شد؟ راحت شدی؟ حال و روزشو ببین. الان چی گیرت اومد؟ محمود وارد حیاط شد و گفت چی بهش گفته بودید؟ اون زنی که چی به بابا خان گفته که سکته کرده و تو از حال رفتی و تهش هم نعمت خودکشی کرده؟ چرا همتون روزه سکوت گرفتید؟ چشمم پر از اشک شد. چنگی به بازوی حسین زدم و نالیدم میخوام برم داخل، نمیخوام کسی رو ببینم. حسین با نگرانی زیر بغلمو گرفت و کمکم کرد بریم داخل. خودم هم نمیدونستم باید بابت مرگ نعمت ناراحت باشم یا خوشحال. نعمت زندگی منو نابود کرده بود. زندگی مادرمو تباه کرده بود. ولی حقش نبود. حقش همچین مرگ ساده ای نبود. باید زنده میموند و با رنج و عذاب میمرد. نباید به راحتی خودشو خلاص میکرد. روی زمین که نشستم خیره شدم به چشمای نگران حسین و گفتم چطوری حسین؟ چطوری خودشو کشته؟ حسین سرشو زیر انداخت و گفت مهم نیست، تموم شد زری. پرونده زندگی نعمت واسه همیشه بسته شد.
چه اهمیتی داره که چطور مرده باشه؟ به حالت وسواسگونه‌ای گفتم مهمه. واسه من مهمه. باید بدونم چطوری مرده. با درد و عذاب مرده یا مرگ راحتی داشته. حسین مات و مبهوت نگاه میکرد و گفت من نمیدونم زری. محمود میگفت رگ جفت دستاشو زده. اتاقش غرق خون بوده. با سماجت گفتم یعنی با درد مرده؟ حسین کلافه سری تکون داد و گفت حتما دیگه. رگ دست زدن خیلی باید دردناک باشه. از طرف دیگه رگ جفت دستاشو زده. میدونی تا کل خون بدنش خالی شده و بعد مرده چقدر طول کشیده؟ نفس راحتی کشیدم و چشم بستم و زمزمه کردم کاش با درد و رنج مرده باشه. کاش اونقدر عذاب کشیده باشه که تاوان تک تک روزای تلخی که به من تحمیل کرده در بیاد. من از خدا قهرم میگیره اگه نعمت مرگ راحتی داشته باشه. گریم که شدت گرفت. حسین بهت زده سرمو بغل گرفت و گفت آروم باش زری. تموم شد. فراموشش کن. فراموش کردن؟ چطور ممکن بود این همه سال درد و رنجو فراموش کرد؟ حتی اگه با صبانی اون رنج مرده بود بازم فراموش کردنش محال بود. به زور و اصرار حسین چند لقمه غذا خوردم. کم کم انگار جون به تنم برگشت و لرزش ناشی از ضعفم برطرف شد. اون روز به اصرار حسین خونه موندم و کمی استراحت کردم. خودشم رفت و از حوریه سراغ بابا خانو گرفت و خیالم راحت کرد که حالش خوبه و طبیب گفته 1-2 روز دیگه میتونه برگرده خونه. و بعد از برگشتن از امارت کل روزو پیشم موند و تلاش کرد با حرف زدن در مورد کارش و اتفاقات بامزه بچگیش و دعواهاش با بچه‌های همسایه کمی ذهنمو از اون اتفاقات دور کنه. باور مرگ نعمت برام سخت بود. خیال میکردم اونقدر زنده بمونه تا تقاص تک تک گناهاشو جلوی چشمم بده. فردای اون روز به محض اینکه حسین رفت سر کار چادرمو سر کردم و رفتم سمت عمارت بابا خان. حوریه تو حیاط داشت سر معصومه غر میزد. منو که دید ابروی بالا انداخت و جواب سلاممو داد. نزدیک شدم و گفتم از بابا خان خبر دارید؟ حالش چطوره؟ رو گرفت ازم و با بیمیلی گفت خوبه. احمد و محمود یه لحظه هم تنهاش نمیذارن. پسراشن. پشت پدرشونن. الهی تنشون سلامت باشه. یه عمر خان آرزوش داشتن یه دختر بود. حالا باید ببینه چطور پسراش پشتشن و به ظاهر دخترش چقدر خون به جیگرش کرده و زجرش داده. ضربان قلبم رفت بالا. به سختی جلوی لرزش صدامو گرفتم و گفتم یعنی چی این حرفا؟ به ظاهر دختر یعنی چی؟ حوریه پوزخندی زد و گفت خودت میدونی چی میگم. دیروز اختر بالاخره زبون باز کرد. پرده از حقیقتی برداشت که من سالها تلاش میکردم بخوام بفهمونم. اما نصرالله خان بدجور به گلنسا اعتماد داشت و باورش نمیشد. به هر حال حقیقت مشخص شده. با حالی خراب گفتم تو که نمیخوای به بابا خان چیزی بگی مگه نه؟ حوریه با طعنه گفت خوبه که هنوز رود میشه بابا صداش بزنی. با صدای خفه‌ای گفتم تقصیر من چی بوده این وسط؟ میخوای دوباره به گناه بقیه مجازات بشم؟ خودت میدونی هرچی بوده زیر سر نعمت گور به گور شده بوده. اینم میدونی بابا خان بفهمه این بار جون سالم به در نمیبره. حوریه برگشت و خیره شد تو چشمام و بعد از چند ثانیه گفت من حرفی به خان نمیزنم. نه که فکر کنی به خاطر توه. نه، به خاطر سلامتی خودش. اما بعید میدونم این زنی که ساکت بمونه. اصلا هدفش اینه که خان حقیقتو بفهمه. اختر دهن باز کنه این حرف دهن به دهن میچرخه و کل آبادی حقیقتو میفهمن. اون وقت چی میشه زری؟ آبروی همه میره. خان دیگه نمیتونه سرشو بین این مردم بالا بگیره. زندگی هممون خراب میشه. تا همین الانش هم خراب شده. تو هم میشی یه دختر تنها و بدون پشتوانه. تا امروز اگه مردم این ده جرئت نکردن جلوت حرفی بزنن به حرمت دختر خان بودنت بوده. اگه بدونن تو دختر نصرالله خان نیستی یه روز خوش واسط نمیذارن. خانواده شوهرت نمیذارن یه روزم با شوهرت زندگی کنی. دیگه حمایت عمه‌هاتو نداری. تنها میشی زری. اگه اختر دهن باز کنه تنها میشی. با وحشت لبه ایوون نشستم و با التماس گفتم یه راهی جلو پام بذار. تو بگو چی کار کنم. چطور دهن اختر رو ببندم؟ حوریه نگاهش رو ازم گرفت و گفت خلاصش کن. تو که تونستی بلایی سرش بیاری که یه چشمش رو از دست بده. پس کشتنش نباید کار سختی باشه. وحشت زده نگاش کردم. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه قلبم از سینم بیرون بزنه. حوریه نزدیکم شد و سمسمه کرد خلاصش نکنی امروز به من گفته فردا به برادرات، بعد زناشون، زن جماعتو هم که میشناسی، مخصوصا انسیه که نخو تو دهنش خیس نمیخوره. به شب نکشیده ننه و خواهراش میفهمن و بعدم دیگه نمیتونی این رسوایی رو جمع کنی.
باید تا کسی نفهمیده شر این زنیکه رو از سرمون کم کنیم. من به میرزا و سیف الله سپردم اجازه ندن کسی اختر رو ببینه. ولی تا کی میتونم اختر رو تو این زیرزمین مخفی کنم؟ الان محمود و احمد درگیر حال و روز خان هستن. وقت ندارم برن سراغ اختر. 2 روز دیگه که خان برگرده اول از همه خودش سراغ اختر رو میگیره. زمزمه کردم نمیتونم. من نمیتونم آدم بکشم. تو در مورد من چی فکر کردی هوریه؟ هوریه با غیظ گفت آدم، به اختر میگه آدم، به کسی که این همه سال دستیسه چیده و تمام این سالا هممونو بازی داده. مرگ برا همچین آدمی کمه. اگه میخوای این خبر دهن به دهن نچرخه، به نفعت امروز و فردا قال این قضیه رو بکنی. گوش بده زری. من نه دل خوشی از مادرت داشتم، نه چشم دیدن تو رو دارم. اما نمیتونم رو حقیقت چشم ببندم. من همون موقع هم میدونستم یکی با مادرته. میدونستم گلنسا حال و روز درستی نداره. اما حتی یه لحظه هم به ذهنم خطور نمیکرد اون آدم نعمت باشه. مادرت هوای من بود. ازش بیزار بودم. اما به خودم نمیتونم دروغ بگم. واقعا زن بدی نبود. به جبران تمام سختیایی که مادرت کشید، به تلافی تمام اشکایی که ریختی، باید باعث و بانی این درد و رنج رو نابود کنی. من در حد خودم کمکت کردم. باقیش به خودت ربط داره. تا اینجاشم بیشتر از یه زن آقا بهت کمک کردم. هوریه حرفشو زد و رفت سمت نشیمن. به سختی از جا بلند شدم. باید برمیگشتم خونه. هوریه چیزی ازم میخواست که انجام دادنش ممکن نبود. چطور میتونستم جون یه نفر رو بگیرم؟ من که آدم کش نبودم. اصلا آدم کشتن چطوریه؟ من اگه کسی جلوم سر یه مرغ جدا میکرد، ساعتها بغض میکردم. چطور میتونستم آدم بکشم؟ اما اگه اختر حرف میزد فاجعه به بار میومد. اگه این خبر گوش به گوش میچرخید، بیشک باید قید زندگی با حسین رو میزدم. مگه میشد از عالم و آدم برید؟ بالاخره حسین پدر و مادر و خواهر داشت. نمیتونست که به خاطر من از خانواده‌اش دل ببره. باز اگه بچه‌ای داشتیم قضیه فرق میکرد. دلم خوش میشد به خاطر بچه‌ام که شده خانواده‌اش نمیتونن از من جداش کنن. اما درد من یکی دوتا نبود. غرق فکر بودم که با شنیدن صدای حسین هیمی از ترس کشیدم و از جا پریدم. حسین نگران جلو اومد و گفت چی شده؟ چرا ترسیدی؟ خوبی زری؟ رنگ و روشو ببین. کجا بودی؟ با دلهره نگاش کردم. انگار وقتی تو چشمام نگاه میکرد میتونست افکارم رو بخونه. بریده گفتم جایی نبودم. اصلا کجا رو دارم که برم؟ چشماشو ریز کرد و با دلخوری گفت میخوای نگی نگو. بگو نمیخوام بگم. ولی دروغ هم نگو بهم. چادرت رو بند رخت تو حیاط بود. لب کسیدم و گفتم کجا رو دارم برم من؟ رفته بودم امارت بابا خان سراغی ازش بگیرم. نگرانش بودم. کنارم نشست و گفت تا جایی که خبر دارم حال خان خوبه. اما تو چرا اینقدر به هم ریخته ای زری؟ آروم گفتم اختر حسین، اختر لعنتی همه چیزو به هوریه گفته. امروز فرداست که برادرام و عروسامونم همه چیزو بفهمن. بعدش دیگه نمیشه این راز رو مخفی نگه داشت. حسین با بهت به هم نگاه کرد و گفت عکس العمل هوریه چی بود؟ کمی دست کردم و بالاخره دلو به دریا زدم و گفتم هوریه خودشم راضی نیست این خبر تو ده پخش بشه. میگه آبروی همه علل خصوص بابا خان میره. اما خب نمیدونه چطور باید دهن اون زنیکه رو ببنده. یعنی میدونه ولی از من میخواد. من نمیتونم. نمیشه حسین. حسین گفت چی ازت خواسته؟ درست حرف بزن زری. سرمو انداختم زیر و گفتم ازم میخواد اختر رو بکشم. میگه تنها راهی که اختر خفه بشه و این راز تا ابد بین ما بمونه همینه. میگه اگه میخوای کاری بکنی همین امروز و فردا دست به کار شو. وحشت رو تو نگاه حسینم دیدم. خیره شد به دیوار روبروش. حق داشت. آدم کشی حتی به زبون آوردنش هم سنگین بود. چه برسه به انجام دادنش. بعد از سکوتی طولانی با صدای گرفته‌ای گفت حالا باید چیکار کنیم زری؟ با حالی خراب گفتم نمیدونم. راه به جایی نمیبرم. از وقتی برگشتم عین مرغ سرکنده این ور و اون ور میرم. خدا رحمت کنه بیبیمو. میگفت خدا کنه هیچ وقت تو زندگیت کاسه چه کنم دستت نگیری. راست میگفت. هیچی بدتر از بلا تکلیفی نیست. حسین زیر لب زمزمه کرد خدا رحمتش کنه. میگم زری میخوای با میرزا حرف بزنی؟ هرچی نباشه اون معتمد خانه. محال راز تو رو لو بده یا کاری کنه جون خان به خطر بیفته. بهش بگو اختر میخواد چه غلطی بکنه. خودش هر کاری به صلاح باشه انجام میده. تو خودتو کنار بکش. فقط به میرزا باید بگیم
اختر قصد آبروی خانو کرده که اگه آبروی خان بره قطعاً جونشم میره. باقیشم بسپر دست خود میرزا. بعد نمیگفت. میرزا شاید بهترین آدمی بود که میتونست اختر رو به سزای کارش برسونه و در عین حال که نسبت به بابا خان و خانواده‌اش به شدت دلسوز و با محبت بود، در مقابل در برابر دشمنای بابا خانم به شدت بیرحم بود. باید با میرزا حرف میزدم. نباید اجازه میدادم اختر همه چیزو به بقیه بگه. از حسین خواستم بره و میرزا رو بیاره خونه خودمون. نمیخواستم جلوی محمود عروسا باهاش حرف بزنم. میرزا که اومد سینی چای رو گذاشتم جلوشو، با نگرانی رو بروش نشستم. حسین تنهامون گذاشته بود. گفته بود بهتره میرزا نفهمه من از چیزی خبر دارم و این ماجرا بین خودتون حل بشه بهتره. با صدای لرزونی سراغ بابا خانو گرفتم. با اخمایی در همی که همیشه رو صورتش بود گفت: خان حالشون خوبه. مرد قوی هستن. خیلی زود رو به راه میشن و برمیگردن ده. نگران نباش دخترم. وقتی گفت دخترم دوباره بغض گلومو گرفت و به این فکر کردم که من واقعا دختر کیم؟ دختر نصرالله خان یا دختر رفیق نارفیقش؟ من شباهت زیادی به بابا خان نداشتم. بیشتر شبیه مادرم بودم. میرزا فکر میکرد گریم به خاطر حال بابا خانه. واسه همین با ملایمت ادامه داد: گریه نکن دخترم. خدا رو شکر که این بلا و مصیبت رو هم پشت سر گذاشتیم. سمسمه کردم: پشت سر نذاشتیم میرزا. شهر اصلی تو راهه. با تعجب گفت: منظورت چیه؟ از پنجره نشیمن خیره شدم به حیاتی که نم نم بارون خیسش کرده بود. نمیدونستم چقدر میتونم به میرزا اعتماد کنم. اما اون لحظه راهی جز میرزا نداشتم. به سمتش برگشتم و گفتم: اختر، شهر اصلی اختره. این زن تا خانو به کشتن نده دست بر نمیداره. کینه ها دست از سر زندگی ما بر نمیدارن. باید دهن اختر رو ببندی. وگرنه معلوم نیست سری بعد به خان چی میگه و چی به سرش میاره. میرزا که معلوم بود از حرفام چیزی نمیفهمه گفت: منظورت چیه؟ اختر چی میتونه بگه؟ بی‌حوصله گفتم: همون مزخرفاتی که سری قبل باعث شد بابا خان سکته کنه. خودت بودی و دیدی که چی گفت. چه تهمتی به مادر من زد. من بعد از اون ماجرا دوباره رفتم سر وقت اختر. اما این زن تا فتنه به پا نکنه دست بر نمیداره. فقط شمایی که میتونی خفش کنی تا صداش به گوش کسی نرسه. وگرنه به محض برگشت بابا خان اختر یه مشت دروغ سر هم میکنه و تحویلش میده. میرزا سری تکون داد و گفت: دهنشو میبندم. نمیذارم حرفی بزنه. با ترس گفتم: میزنه. نمیتونی اون زنی که رو خفه کنی. زنی که سالهاست برای همچین روزی نقشه کشیده به راحتی ساکت نمیشه. مگه اینکه با دستای خودت ساکتش کنی. منظورمو فهمید. با دقت نگام کرد و گفت: یعنی جونشو بگیرم. میدونی که من برای خان هر کاری میکنم. اما تا خان نگه. با قیس گفتم: مگه نشنیدی اون روز بابا خانم چی گفت؟ گفت هر تصمیمی که من در مورد اختر بگیرم همون اجرا میشه. بابا خانم اگه یه بار دیگه با اختر هم کلام بشه شک نکن جون سالم به در نمیبره. اونم با اون قلب ضعیفی که داره. اینم بدون اگه بلای سرش بیاد از چشم تو میبینم. چون همه چیزو بهت گفتم. اختر میخواد بخوام بگه گلنسا با نعمت بوده. نعمت هم که سقط شده و نمیتونه دروغ اختر رو برملا کنه. بابا خانم اگه بفهمه دووم نمیاره. منم نمیتونم بشینم و دست رو دست بذارم. واسه همینم شما رو خبر کردم تا شما به دادم برسید. میرزا بعد از کمی سکوت نگام کرد و گفت: بابت این ماجرا نمیخواد نگران باشی. من واسه خان و سلامتیش جون خودمم میدم. جون بیارزش اختر که دیگه چیزی نیست. بعدم چای سردش رو خورد و با اجازه گفت و از خونه بیرون زد. ده تو دلم نبود تا بدونم میرزا قراره چه بلایی سر اختر بیاره. نمیدونم کارم درست بود که بهش گفتم یا نه. اما چاره جز این نداشتم. حسین میگفت کارو به خودش بسپار و مطمئن باش که میرزا به بهترین شکل ممکن اختر رو ساکت میکنه. اما من نگران بودم. دست خودم نبود. 3 روزی از اون ماجرا گذشته بود و هیچ خبری از اختر نداشتم. فقط حوری خبر فرستاده بود که بابا خان قراره تا عصر مرخص بشه و برگرده امارت. و من داشتم دیوونه می شدم. از فکر این که بابا خان به محض اومدم بره سراغ اختر و مزخرفاتش رو بشنوه آروم و قرار نداشتم. نشسته بودم رو گلیم تو حیاط و در حالی که فکرم هزار جا بود با نخ و سوزن داشتم دکمه‌های بلوز حسینو سفت می کردم که در خونه زده شد. دلهره افتاد به جونم. پیراهن حسینو زمین گذاشتم و دویدم دم در. عمه جلوی در بود. رنگ و روش حسابی پریده بود و وحشت زده بود. نگران گفتم: سلام عمه جون. چی شده؟ بابا خان حالش خوبه؟
صدایی تو سرم میگفت بیچاره شدی زری. حتما اختر زبون باز کرده و رسوا شدی. و تا الانم بابا خانت یه بلایی سرش اومده. عمه بریده گفت اختر عمه، اختر. نفسم بالا نمی اومد. چنگی به در زدم و نالیدم. اختر چی عمه؟ با صدای لرزونی گفت دیشب یکی زبونشو بریده. زن بیچاره اونقدر خونریزی داشته که همه فکر میکردن زنده نمیمونه. فرستادن شهر. از فکر بریده شدن زبون اختر انگار جون از تنم رفت. زانوم سوز شد و روی زمین افتادم. عمه وحشت زده جیغی کشید و زیر بازومو گرفت. یخ کرده بودم. تمام بدنم میلرزید. با کمک عمه رفتیم تو حیاط و روی گلیم نشستیم. عمه لیوان آبی به دستم داد و نگران گفت چی شد زری؟ خدا مرگم بده. یکی نیست بگه این چه طرز خبر دادنه. اگه زن بیچاره آبستن باشه چی؟ خوبی زری جان. کمی از آب لیوان به خوردم داد و ما بقیشو زد به صورتم. خیالش که راحت شد حالم بهتر شده نفس راحتی کشید و عقب رفت. زیر لب معذرت خواهی کردم و کمی خودم جمع و جور کردم و گفتم کار کی بوده عمه؟ هرچند که تقریبا مطمئن بودم کار کیه. عمه شونه بالا انداخت و گفت معلوم نیست عمه. میرزا از صبح رفته بوده جایی کار داشته. سیف الله میگفت وقتی صدای فریاد اختر رو شنیده تا از اتاقش بیرون زده و رفته سمت زیر زمین. یکی از دیوار خونه فرار کرده و رفته. معلوم نیست تو این چند سال این زنی که کجا بوده و با کیا نشست و برخاست داشته که همچین بلایی سرش آوردن. حوریه میگفت جوی خون به راه بود و اختر عین مرغ سرکنده بالا و پایین میپرید. چشمش کم بود، زبونش هم اضافه شد. البته که بدتر از اینا حقشه. جونور چه غلطا که نکرده. انشاءالله که زنده بمونه و تا عمر داره زجر بکشه. حالم بد بود. احساس میکردم دارم بالا میارم. حتی تصورشم وحشتناک بود. آخ که این کینه داشت تک تک ما رو نابود میکرد. عمه که حال و روز خرابم دید با کنجکاوی گفت نکنه آبستنی زری؟ هان. سری به نشونه اینا تکون دادم و گفتم دورم تازه تموم شده عمه. شما این خبر رو دادی هول کردم. وگرنه طوری نیست. ابروی بالا انداخت و گفت حتما عیب از شوهرته که بچت نمیشه. وگرنه تو که یعنی منظورم اینه که تو یه بار آبستن شدی به هر حال. وقتی بعد این همه وقت بچت نشده لابد شوهرت مردونگی نداره. از من میشنوی تا جوونی و بر و رو داری و میتونی بچه دار بشی خودتو از این زندگی نجات بده. عمر آدمی عین برق و باد در حال گذره. چشم که به هم بذاری میبینی 30 رو رد کردی و تو حسرت داشتن بچه موندی. رو ترش کردم و گفتم حسین هیچ مشکلی نداره عمه. تو رو خدا با این حال و روزم دوباره بحثای قدیمی رو پیش نکشید. عمه که انگار دوباره بهش برخورده بود باشه ای گفت. دل تو دلم نبود تا زودتر خبری از اختر به دستم برسه. عمه که دید خیلی پیگیر حالشم گفت میرم امارت خانداداشم واسط خبر میارم. عمه رفت و کمتر از 1 ساعت بعد برگشت. میگفت خان بابا مرخص شده و برگشته امارت و سراغ منو گرفته. اختر رو هم بردم به شهر و فرستادنش مریض خونه. از یه طرف عذاب وجدان داشتم که به خاطر حرفای من میرزا این بلا رو سرش آورده. از طرفی هم میدونستم اگه این بلا رو سرش نمی آورد قطعاً بابا خانم رو از دست میدادیم. پس بین جون اون و بابا خانم قطعاً بابا خانم اولویت داشت. اون زن خائن خودش باعث و بانی تمام این بلاهایی بود که به سرش می اومد. راستش روی نگاه کردم به صورت بابا خانم رو نداشتم. مخصوصاً که حوریه حقیقت رو میدونست. در اصل میترسیدم حوریه دهن باز کنه و حرفی بزنه. واسه همینم خواستم بهونه‌ای بیارم و نرم امارت. که عمه دلخور گفت زری عمه، بابا خانت بعد از چند روز مریضی سخت برگشته امارت. از همه سراغ تو رو گرفته. بعد تو حتی نمیخوای بری ببینیش. به اجبار از جا بلند شدم. میترسیدم عمه بهم شک کنه. چادرمو سر کردم و همراه عمه راهی شدم. تو راه رفتن چشمم به شمسی خانم افتاد که با 2 تا از زنای همسایه‌شون داشت صحبت میکرد. برای حفظ ظاهر جلو رفتم و سلام کردم. شمسی خانم پشت چشمی نازک کرد و خیلی سرد جواب سلاممو داد. برو به یکی از زنا گفت اینم زن حسین، دختر نصرالله خان. عروسی درست درمونی که نگرفتن. واسه همینم کسی درست و حسابی زنشو ندیده. زنی که مخاطبش بود نگاهی به سر تا پام انداخت و با محبت گفت ماشاءالله به دختر خان. چه عروسی گیرت اومده شمسی خانم. از قشنگی و خانومی چیزی کم نداره. لبخندی زدم و ازش تشکر کردم. شمسی خانم اما با طعنه گفت زن قشنگ به چه درد بچم میخوره. اجاقش کوره. چند سال بغل پسرم میخوابه در این قضیه بچه. امروز و فرداست بچم طاقتش طاق بشه و
بره زن بگیره. عمه هرسش گرفت و با وجود اینکه بهش اشاره کرده بودم چیزی نگه، با هرس گفت: اجاق کی کوره شمسی خانم؟ بچه یه برادر من یا پسر تو؟ والا که قابله برادرزاده منو دیده. گفته هیچ عیب و ایرادی نداره. هر مشکلی هست از شوهرته. خدا رو شکر خان به سلامت برگشته. حالش که یکم بهتر بشه بیشک طلاق دخترشو از پسرت میگیره. بعدش هم شوهرش میده به یکی که قدرشو بدونه، در شأنش باشه، واسش زندگی شاهانه فراهم کنه. با هرس نگاهی به عمه انداختم. نمیخواستم جلوی شمسی خانم باهاش بحث کنم. واسه همینم بازوشو کشیدم و آهسته گفتم: بریم عمه، دیر شد. بابا خانم چشم به راهه. عمه با غرور رو گرفت از شمسی خانومی که جرئت نداشت جواب خواهر خانو بده. یکم که ازشون دور شدیم با عصبانیت گفت: همین تو از بس خفه خون گرفتی و هیچی نگفتی، اینا اینقدر وقیح شدن. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: تو رو خدا بس کنید عمه. من به اندازه کافی فکر و خیال دارم. وارد عمارت که شدیم چشمم به بابا خان افتاد. رو تخت تو حیاط نشسته بود و پاهاشو دراز کرده بود. انگار تو همون چند روز حسابی پیر شده بود. ناخواسته ازش خجالت میکشیدم. انگار من باعث و بانی تمام این اتفاقات بودم و از فکر اینکه دخترش نباشم داشتم دیوونه میشدم. با اشاره بابا خان نزدیکش نشستم و با غصه سرمو پایین انداختم. بابا خان با صدایی گرفته‌ای گفت: خوبی بابا جان؟ آخ که وقتی گفت بابا جان دلم میخواست بمیرم. احساس میکردم دیگه حتی نمیتونم بابا خان صداش کنم. دست که گذاشت رو دست سردم ناخودآگاه از جا پریدم. بابا خان با تعجب نگام کرد. سری خودم رو جمع و جور کردم و زمزمه وار گفتم: خوبم. شما بهترید؟ همون لحظه حوری از نشیمن بیرون اومد. اخ میکرد و رو گرفت ازم. دلهوره داشتم و یه جا نمیتونستم بند شم. بابا خان داشت از مریض خونه و حرفای طبیبش میگفت، ولی من فقط صداشو میشنیدم و اصلا نمیفهمیدم داره چی میگه. کمی که گذشت با ضربه‌ای که عمه به پهلوم زد به خودم اومدم. گیجو من گفتم: بعد عمه چیزی شده؟ عمه سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت: خان داداشم میگه زندگی چطوره؟ من که بهش گفتم اون زنی که مادر شوهرت تو کوچه چه حرفایی بهت زد. لب کسیدم و گفتم: زندگیم خوبه بابا خان. من راضیم. هیچ مشکلی ندارم. عمه نوشی کرد و گفت: نه خان داداش، از من میپرسی این قوم لیاقت دختر خانو ندارن. حالا یه چیزی تو گذشته این دختر بوده که خب همه هم فهمیدن خودش تقصیری نداشته. دلیل نمیشه به خاطرش تا ابد تاوان پس بده. پسر حتما عیب و ایرادی داره که بعد این همه سال بچه‌شون نشده. لیاقت زری همچین زندگیه. بابا خان با دقت نگام کرد و گفت: با من راحت باش زری. حوریه پرید وسط حرفشون و با طعنه‌ای که شاید فقط من متوجهش میشدم گفت: وا، مرد به اون خوبی. کیه که حقیقت زندگی دختر خانو بدونه و بخواد باهاش زندگی کنه؟ از من میپرسید باید دستمال بردارید دور این پسر بچرخید. باید رو سرتون حلواش کنید که همه چیو میدونه و بازم پای این دختر مونده. بابا خان نگاه تندی بهش انداخت و گفت: تو دخالت نکن حوریه. این ماجرا فقط به من و زری ربط داره بلا غیر. حوریه با نفرت نگاهم کرد و از جا بلند شد. واسه اینکه بحث طولانی نشه با اطمینان گفتم: من زندگیمو خیلی دوست دارم بابا خان. و سرمو انداختم زیر و ادامه دادم: شوهرمو هم دوست دارم. هرگز نمیخوام و نمیتونم از این زندگی جدا شم. پس خواهشاً دیگه ازم نخوای دست بکشم از شوهر و زندگی. حسین تو بدترین شرایط کنارم بوده، پشتم بوده. هیچ چیزی تو زندگی واسم کم نذاشته. من هیچ کم بودی توی اون زندگی حس نمی‌کنم. بابا خان تو چشمام زل زد و گفت: خدا رو شکر بابا جان. منم تنها چیزی که میخوام رضایت تو از زندگی و شوهرته. اگه خودت فکر میکنی خوبه پس دیگه مشکلی نیست. بعدم ادامه داد: بعد اتفاقی که واسه من افتاد گفتن رفتی سراغ اختر. با هم درگیر شدید. بعدم رفتی دیدن نعمت. چرا؟ با اون مردک چی کار داشتی؟ چرا بدون اجازه من رفتی دیدن اون مردک؟ آب دهنم رو به سختی قورت دادم. از همین میترسیدم. از اینکه بابا خان بخواد بابت حال و روز اختر و مرگ نعمت سوال و جوابم کنه. شاید میتونستم محمودو دست به سر کنم. اما به بابا خان نمیتونستم جواب سر بالا بدم. زیر چشمی نگاهی به عمه انداختم. بابا خان که دوباره سوالش رو تکرار کرد به سختی لب باز کردم و بدون اینکه نگاش کنم گفتم: اختر یه سری دروغ سرهم کرده بود. یعنی همون حرفایی که وقتی خودتون بودید گفته بود رو به منم زد. گفت مادر زن درستی نبوده. گفت واین اون بوده. نعمت رو شاهد گرفت.
باهاش درگیر شدم چون نمیتونستم قبول کنم مادرم همچین زنی بوده باشه. اختر که رو حرفش پافشاری کرد، منم نمیتونستم دست رو دست بذارم و همچین تهمتی رو بشنوم. پاپی نعمت شدم. ازش پرسیدم ببینم حرف اختر راسته یا نه. اما گفت دروغه. گفت مادرم زن پاکی بوده. انگشتشم به دست نامحرم نخورده. یعنی من با نعمت خیلی بد حرف زدم. بهش گفتم هر کی جای تو بود باید دق میکرد و میمرد. گفتم تو چقدر بیغیرتی که این همه بلا سر من بیگناه آوردی و هنوز زنده ای. بعدم گفتم دخترتو نود بیگناه تقاص خیانت‌ها و کارایی که تو کردی رو پس دادن. شاید تحت تاثیر حرفای من خودشو خلاص کرده. هرچی که بوده جفتشون به اون چیزی که لایقش بودن رسیدن. هرچند مرگ برای نعمت بهترین پاداش بود. حرفم که تموم شد نگاهمو از باباخان دزدیدم تا از چشمام پی به دروغایی که گفتم نبره. باباخان با دقت نگام کرد و گفت داری به من راستشو میگی دیگه زری؟ مگه نه؟ سری گفتم حسین شاهده. سیف الله هم اونجا بود. میتونید ازشون بپرسید. پس چرا وقتی از سیف الله سوال کردم خفه خون گرفته بود؟ سیف الله، هی سیف الله، گم شو بیا اینجا ببینم. با اضطراب به سیف الله که داشت بهمون نزدیک میشد نگاه کردم. از قبل بهش سپرده بودم که حرفی از مزخرفات اختر نزنه و اگه خان بابام سوالو جوابش کرد بگه اختر به مادرم تهمت زده و منم باهاش درگیر شدم. سیف الله که نزدیک شد بابا خان با خشم گفت واسه چی امروز به من جواب سر بالا دادی؟ مگه ازت سوال نکردم زری و اختر چرا درگیر شدن؟ چرا گفتی چیزی نمیدونی؟ سری پریدم وسط حرف بابا خان و گفتم من بهش گفته بودم بابا خان. گفته بودم چیزی به شما نگه. چون میترسیدم یه طوری بگه که باز قلبتون به مشکل بخوره. سیف الله حرفمو تایید کرد و گفت بله درسته خان. سری خانم اصرار داشتن من ساکت باشم تا خودشون باهاتون حرف بزنن. اون زنی که هم یه مش حرف مفت زد که حتی نمیتونست یک کلمش رو ثابت کنه. خدا رحمت کنه گلنسا خانم رو. کل اهل این امارت اینو میدونن که خانم زن با خدایی بود. دستش به خیر بود. همین اختر بی صفت کم از خانم خوبی ندیده بود. حالا عفی شده و به خانم تهمت میزنه. خدا خودش جوابشو بده خان. بابا خان که کمی خیالش راحت شده بود اشاره کرد تا سیف الله بره. سیف الله که رفت منم به بهونه برگشتن حسین ازشون خداحافظی کردم و برگشتم سمت خونه. خیالم راحت شده بود که بابا خان چیزی از حقیقت نمیفهمه. با خودم میگفتم اگه روزی بابا خان حقیقتو بفهمه همون لحظه خودمو میکشم. چطور زنده بمونم و تو چشماش نگاه کنم وقتی بفهمه من دخترش نیستم. سفره رو انداخته بودم و چشمم به ساعت بود تو حسین بیاد. صدای در که اومد بی حوصله نگاهی به حیاط انداختم. خودش بود با اخمایی در هم و صورتی گرفته. کلاف نفس عمیقی کشیدم و مشغول کشیدن غذا شدم. واقعا حوصله اخم و تخم اون رو نداشتم. حسین وارد سالن شد و در جواب سلام من سری تکون داد. برخلاف همیشه با فاصله ازم نشست. بشقابش رو برداشت و بدون هیچ حرفی مشغول بازی کردن با غذا شد. اونقدر تو سرم فکر و خیال بود که اولش بهش اهمیتی ندادم. اما وقتی دیدم حتی یه قاشق از غذاشو نخورده با نگرانی گفتم حسین جان طوری شده؟ دلخور نگام کرد و نه آرومی گفت. زیر لب گفتم اگه نمیخوری جمع کنم. پوزخندی زد و گفت جمع کن. اما دلم طاقت نیورد و گفتم حسین چیزی شده؟ کسی حرفی زده؟ خیره شد بهم و گفت تو میخوای ازم طلاق بگیری؟ منتظر فرصتی که ازم جدا بشی مگه نه؟ خودم کم بدبختی و درد سر داشتم. فقط همین مونده بود با حسینی که همیشه در صلح و صفا بودیم به بحث و جدل بیفتم. بی حوصله گفتم کدوم احمقی همچین حرفی زده؟ حسینم نگذاشت و نبرداشت رک و پوسکنده گفت نه. خندم گرفته بود. تا گفتم کدوم احمقی گفت نه. به سختی جلوی خندم رو گرفتم و گفتم مگه نه تو زندگی ماه؟ اخمی کرد و گفت تو زندگی ما نیست. اما امروز خودت و عمه تو کوچه بهش گفتید امروز و فرداست که تو طلاق بگیری. میگه جلوی همسایه و فامیلش گفتی قابل تو رو معاینه کرده و مشکلی نداری. اگه اجاقی کسی کوره اون منم. راست میگه زری؟ تو همچین حرفی زدی؟ چشم بستم و کلافه نشستم سر جام. آخ که فقط همین یکی رو کم داشتم. چنگی به موهام زدم و گفتم منو اینجوری شناختی؟ من همچین حرفی میزنم؟ اونم تو کوچه؟ آره حسین. حق به جانب گفت. گیریم ننم دروغ بگه. دختر خالش که دیگه دروغ نمیگه. جوری با طعنه و تیکه با من حرف زدن
دلم میخواد زمین دهم وا کنه من برم توش. به من میگن مردونگی نداری وگرنه باید تا الان سرش زن میآوردی تا بفهم اجاق گور کیه. منو دوره کردن، مغز منو خوردن که زنت وسط کوچه هوار کشیده که قابل منو معاینه کرده و گفته سالمم. اگرم کسی بچهش نمیشه اون حسینه، نه من. چطور تونستی زری؟ چطور تونستی اینجور آبروی منو ببری؟ من خودم میدونم اگرم مشکلی باشه از منه. هرچی نباشه تو یه بار آبستن شدی. لابد به قول تو من مردونگی ندارم که تو امروز آبستن نشدی. من دوست دارم، خیلی هم دوست دارم. تا روزی که نفس میکشم میخوام کنارت باشم. اما اگه خیلی از این زندگی سیر شدی و دلتون زندگی که خان با صد در نظر گرفته رو میخواد، کافیه به خودم بگی. لازم نیست دوره بیفتی تو ده و بخوای. کلافه حرفشو قطع کردم و با صدای بلندی گفتم بسته حسین. واسه خودت میبری و میدوزی و تنم میکنی. یه لحظه زبون به دهنم بگیر، بشنو من چی میگم. بعد هر جور خواستی قضاوت کن. بعدم مو به مو ماجرا رو براش گفتم. از طعنه‌های مادرش و عصبانی شدن عمه و حرفایی که بینشون رد و بدل شده بود. بهش گفتم من هیچی نگفتم. اما حرفم که تموم شد با دلخوری گفت یعنی همه به من دروغ گفتن، همه دست به یکی کردن. با ناراحتی گفتم لابد میخوای بگی من دروغ گفتم دیگه. من هر اتفاقی افتاده رو مو به مو برات گفتم. باور کردن یا نکردنش با خودت. حسین مکسی کرد و بعد از سکوت کوتاهی گفت بریم شهر. گفتم شهر چه خبره؟ یادت رفته قرار بود به خاطر اسهال رفتنای غیر عادیت بریم شهر. هم واسه اون میریم، هم یه سر میریم پیش طبیب. لااقل مشخص بشه اگه مشکل از منه شاید دارویی دادن خوب شدم. راستش تا اون روز من هیچ وقت به بچه دار شدن مجدد فکر نکرده بودم. یعنی اونقدر تو حاملگی اولم اذیت شده بودم که وقتی اسمش میومد تن و بدنم میلرزید و حتی گاهی خدا رو شکر میکردم که بچه دار نمیشم. حس میکردم اگه بچه دارم بشم هیچ حسی نسبت به اون بچه ندارم. چیزی که تو بارداری اولم تجربه کرده بودم. حسین که سکوت منو دید سماجت کرد و گفت فردا بریم زری، اینجوری خیال منم راحت تره. حسین که دست از سرم برداره باشه ای گفتم و به مطبخ پناه بردم. اما دل تو دلم نبود. اگه دکتر میگفت مشکل از منه یا حتی میگفت مشکل از حسینه، ته این زندگی به کجا کشیده میشد؟ یعنی حسین میتونست بدون بچه کنار من زندگی کنه؟ از اینکه لحظه‌ای بدون حسین باشم وحشت داشتم. تا فردای اون روز حسین همچنان با هم سرسنگین بود. انگار حرفای مادرش این دفعه خیلی روش تاثیر گذاشته بود. البته بهتر بود میگفتم دروغای مادرش. حسین اتومبیل رفیقش رو برداشته بود تا بریم شهر. میگفت وقتی وسیله داشته باشیم راحت تریم. صبح زود با صدای اولین خروس بی محل ده چشم باز کردم. رفتم تو مطبخ و یکم خوراکی برا تو را حاضر کردم. لباسمو عوض کردم. و واسه اطمینان 2 دست لباس تمیز برای خودم و حسین برداشتم و همه چیزو که حاضر کردم تازه حسین رو صدا زدم. حسین اصرار داشت بریم به سمت تهران. میگفت اونجا طبیبای بهتری داره و تشخیص بهتری هم میدن. واسه همه خبر فرستاده بودم که شاید چند روزی نباشیم. ولی بهش نگفتم داریم میریم شهر واسه چه کاری. از ده ما تا تهران تقریبا 5-6 ساعتی راه بود. نزدیک ظهر بود که رسیدیم اونجا. تو کل شهر چشمامو بسته بودم و غرق فکر بودم. و حسین به خیال اینکه خوابم سکوت کرده بود. اما نمیدونست که فکر و خیال خواب ازم گرفته. اول رفتیم یه مسافرخونه و وسایلمون رو اونجا گذاشتیم. و غذایی رو که برای تو راه آماده کرده بودم اونو خوردیم و از مسافرخونه زدیم بیرون. حسین کلافه نگاهی به اطراف انداخت و گفت میگم زری، به نظرت واسه مشکل تو باید کجا بریم؟ چه مریض خونه ای بریم؟ بی‌حوصله گفتم اول بریم پیش طبیب بفهمیم مشکل بچه دار نشدنمون از چیه. به اونم میرسیم. پرسون آدرس یه مریض خونه رو پیدا کردیم. نزدیک در ورودی مریض خونه که شدیم از دور چشمم به یکی از آدمای میرزا افتاد. با تعجب رو به حسین گفتم این مرده رو میشناسی؟ به نظرم یکی از آدمای میرزاست. حسین خوب نگاش کرد و گفت آره خودشه. حتما اختر اینجا بستریه. میگفتن مشکلش خیلی حاد بوده. تو شهر خودمون نتونستن براش کاری کنن. فرستادنش تهران. حالم یه طوری شد. با خودم گفتم چرا باید تو شهر به این بزرگی بین این همه مریض خونه؟ دقیقاً آدرس جایی رو به ما بدن که اختر اونجاست. سعی کردم افکارم رو دور بریزم و رو گرفتم تا مردی که اونجا بود منو نشناسه.
و سری وارد مریض خونه شدیم. با راهنمایی پرستاری که اونجا بود به بخش زنان رفتیم. حسین راه ندادن و من تنهایی رفتم تو بخش. چند تا زن روی صندلی نشسته بودن و انگار منتظر نوبت بودن. کنار یکی از زنان نشستم و گفتم شما هم واسه بچه دار شدن اومدید اینجا؟ زن نیم نگاهی بهم انداخت و گفت نه جونم، من واسه چیز دیگه ای اومدم. آهانی گفتم و برای اینکه سر حرف رو باهاش باز کنم گفتم من چند سال عروسی کردم ولی بچم نمیشه. اینجا میتونن بهم کمک کنن؟ از روستا میام، راه هم دوره، زیادم نمیتونم اینجا بمونم. زن کمی فکر کرد و گفت اینجا خیلی سخت نوبت گیرت میاد. اگه میخوای زودتر نتیجه بگیری بیا یه آدرس بهت میدم. آدرس مطب شخصیه. طرف خیلی باسواده. میگم فرنگ درس خونده. تشخیصش حرف نداره. توی یه جلسه بهت میگه مشکل از چیه و چطور باید حلش کنی. با شوق گفتم خدا خیرتون بده خانم. میشه آدرسش رو بهم بدید؟ زن سری کاغذی از کیفش در آورد و آدرس رو روش نوشت و گفت اینجا هم سخت نوبت گیر میاد. اما برو به منشیش بگو از روستا میای و اینجا کسی رو نداری. یکم ناله‌زاری کنی و التماسش کنی تا آخر وقت امروز بهت نوبت میده. ازش تشکر کردم و کاغذ رو گرفتم و زدم بیرون. آدرس و نشونه حسین دادم و همه چی رو واسش گفتم. حسین با تردید گفت همینجوری رفتی کنار یکی نشستی این آدرس رو بهت داد؟ اگه کارش خوب نبود چی؟ اگه الکی عیب و ایراد رومون گذاشت چی؟ گفتم آخه این زنه خیلی ازش تعریف میکرد. یکی دو نفر دیگه هم اونجا بودن، اسم دکتره رو شنیده بودن. گفتن کارش خوبه. حالا رفتن ما که ضرر نداره. بیا تا دیر نشده بریم. شاید همین امشب کارمون تموم شد. با اصرار من حسین قبول کرد و راهی آدرسی که داشتیم شدیم. مطب اون طبیب توی ساختمون نوساز بود. ساختمون 2 طبقه بود و مطبم تو طبقه دوم واقع شده بود. اما اونقدر محیطش تاریک و ترسناک بود که چند بار تا نوک زبونم اومد به حسین بگم پشیمون شدم و بیا برگردیم. اما زبون به دهن گرفتم. ببینم چی میشه. جلوی در مطب چند تا زن و مرد ایستاده بودن. انگار هنوز مطب باز نشده بود. چند دقیقه از اومدن ما گذشته بود که زن جوونی با عجله اومد جلو و در رو باز کرد و همه داخل شدیم. تو چشم به هم زدنی صندلیای مطب پر شد از زن و مردای جوون و پا به سن گذاشته. سری رفتم جلوی منشی و شرایطم رو بهش گفتم. اول نمیخواست بهم نوبت بده، اما اونقدر التماسش کردم و از شرایط سخت زندگیم واسش گفتم که دلش سوخت و اسممو نوشت. خیالم که راحت شد رفتم نشستم کنار حسین و منتظر موندم تا اسممو بخونن. 2-3 ساعتی همونجا نشستیم تا بالاخره منشی اسممو صدا زد. اشاره‌ای به حسین کردم تا همراهم بیاد. حسین دستپاچه گفت میذارن منم بیام؟ آخه همش زن و تنها میرفتن تو. از منشی که پرسیدم گفت اونم میتونه با هم بیاد. با هم وارد اتاق حکیم شدیم. زن تقریبا 50 ساله‌ای با موهای یه دست سفید و عینک گرد پشت میز نشسته بود و مشغول نوشتن چیزی بود. تمام بدنم میلرزید و اضطراب اینکه نتیجه این معاینه چی میشه داشت دیوونم میکرد. با اشاره طبیب روی صندلی نزدیکش نشستم. قلمش رو روی میز گذاشت و با محبت گفت خب دخترم، مشکل چیه؟ با صدای لرزونی گفتم من و همسرم چند سالی میشه ازدواج کردیم ولی بچه دار نشدیم. میخواستم ببینم مشکل از کیه؟ یعنی چرا بچه دار نمیشیم؟ طبیب سری تکون داد و گفت برو پشت اون پرده لباستو در بیار بیا معاینت کنم. همونطور که داری آماده میشی به سوالات منم جواب بده. چشمی گفتم و با قدمایی لرزون رفتم پشت پرده. چند تا سوال در مورد نحوه عادت شدنم و جلوگیری کردنم و اینجور چیزا پرسید و بعد خودشم اومد پشت پرده. از شدت شرم دلم میخواست آب بشم و برم تو زمین. دست گذاشت رو شکمم و کمی فشار داد. بعدم معاینم کرد. کارش که تموم شد دستکشو در آورد و گفت زایمان طبیعی داشتی. چطور میگی بچه دار نشدی؟ لب گزیدم و آهسته گفتم قبل ازدواج با شوهرم، یعنی بچه از شوهرم نبوده. دکتر مکسی کرد و دوباره دستی به شکمم کشید و گفت عفونت خیلی شدید داری دخترم. شکمت هم ورم غیر طبیعی داره. حدس میزنم زایمان سخت و غیر اصولی داشتی. احتمالش هست که به رحمت آسیب رسیده باشه. بعدم دستی به قسمتی از شکمم کشید و گفت تو این قسمت‌ها احساس درد نداری؟ گفتم چرا؟ گاهی درد میگیره ولی خب میسازم باهاش. خب اشتباه میکنی دختر جون. هر دردی رو که نباید باهاش ساخت. با صدای آرومی گفتم من یه بار آبستن شدم. یعنی ممکنه مشکل از من باشه؟
سری تکون داد و گفت بعید نیست، مخصوصاً با عفونت شدید و ورمی که تو داری. چطور این درد رو تحمل می‌کردی دختر؟ باید زودتر از اینا میومدی پیشم. از طرفی ممکنه همسرتم دچار مشکل شده باشه. با خجالت سرمو پایین انداختم. من تو تمیزی وسواس بودم. اما با شنیدن حرفای دکتر حس می‌کردم آدم کثیفیم که حتی بهداشت اولیه رو رعایت نکردم و دچار عفونت شدم. دکتر زیر لب گفت دخترم، من میتونم دقیق‌تر معاینت کنم، اما باید تحمل دردشو داشته باشی. اگه طاقت داری که بخواب. اگرم نه باید بری مریض خونه واسه آزمایش بنویسم. ببینم اصلا کی نوبتت میشه و کی جوابش میاد. نفس عمیقی کشیدم و گفتم طاقتشو دارم. دکتر سمتم اومد. نفسمو تو سینه حبس کردم و کاری که گفته بود و انجام دادم. یه دفعه درد عجیبی تو تنم پیچید. خواستم جیغ بکشم که سری گفت سیف نگیر خودتو. دردت بدتر میشه. آروم. الانه که تموم بشه. اصلا نمیفهمیدم داره چی کار میکنه. دردم اونقدر شدید بود که فقط اشک میریختم و لبمو گاز میگرفتم. کمی بعد کارش تموم شد و دامنمو پایین کشید و گفت حدسم درست بود. تو پروسه زایمانت به رحمت آسیب جدی وارد شده. کی بچه‌تو به دنیا آورده؟ چند سال زایمان کردی؟ تو دلم دعا میکردم حسین این حرفا رو نشنوه. با صدای آرومی همه رو واسش گفتم. حتی بهش گفتم میخواستم بچه رو سخت کنم، اما نتونستم و در نهایت به دنیاش آوردم. حرفم که تموم شد با اخمای در هم گفت نظر منو میخوای مشکل از توه.